بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اما بعد، بینندگان عزیز محترم، عرض ادب و سلام دارم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با برنامه فتاوا با شما هستم که در این برنامه به سوالات رسیده شده پاسخ داده خواهد شد و شما بینندگان عزیز و محترم میتونید که سوالات شرعی خودتون رو با ایمیل هایی که زیرنویس خواهد شد ارسال بدارید تا در برنامه های بعدی ما به آن بپردازیم. همکنون سوالی که برنامه را انشاءالله باش آغاز خواهیم کرد اینه که بیننده میپرسند بعد از سلام علیک میشه شما فرمودید که کفاره روزه میبایستی پشت سر هم باشه، یعنی هیچ فاصله بین اون ایام روزه نیفته، یعنی 2 ماه پشت سر هم. حال اگر در این میان کسی بیمار شد یا مشکلی براش پیش اومد که نتونست روزه بگیره، باید چه کار کنه؟ آیا اون مدتی که روزه گرفته براش حساب نیست، یعنی میبایستی از اول شروع کنه و یا چه کار کنه، یا اینکه محسوب یا اینکه به حساب میاد براش؟ نه، ببین، سوال مشخص شد. بله، بعضی از کفارات که حالا روزه هستن، روزه رو میبایستی پشت سر هم باشه، مثل کفاره ظهار، مثل کفاره حالا این کسی که به هر حال براش مترتب شده برای روزه خوردن، اینها باطل کردن روزه با مقاربت که کفاره داره، حتما میبایستی پشت سر هم باشه. شرطش این هست. اما ببینیم اگر این فاصله در بین اینها واقع بشه که انسان خودش مسبب آن باشه، خب طبیعی است که دیگه خودش این کارو کرده و مقصر خودش هست و طبعا میبایستی حالا از اول شروع بشه براش و از اول به حساب بیاد و میبایستی از اول روزه بگیره. اما اگر این واقع بشه، به دست خودش نباشه، چنانچه برادرمون مثال زده بودند، و بیمار بشه یا موانع شرعی برای یک خانمی پیش بیاد و حالا اون چیزی که عذر شرعی هست و مقبول هست واقع بشه، اینجا دیگه علما بر این هستن که مانعی نداره و اون چیزی که گرفته شده صحیح هست و به حساب میاد و بعد از رفع موانع و بعد از حالا بهتر شدن کسی که مریض باشه، میتونه بقیه ایام که مونده براش چیکار کنه؟ کامل کنه و روزشو بگیره. پس اینطور نیست که اگر موانع شرعی پیش بیاد دیگه اون ایام به حساب نمیاد. نه، چنین چیزی نیست، بلکه اون ایام به حساب میاد اگر موانع شرعی باشه. حالا ضرورت پیدا کنه که بره سفر، ضرورت پیدا کنه که به هر حال همراهی کنه کسی که بیمار هست، مثلا کسی نباشه غیر از اون، مثل که براش واجب شده باشه که سفر کنه مثلا، خب اینجا دیگه یک عذر شرعی به حساب میاد. یا کسی که موانع شرعی براش پیش بیاد، این موانعی هستن که شریعت از این مطلع هست و به همین منظور احکام شرعی درش این مسائل رو استثناء کرده. پس اینجا مانع ایجاد نمیکنه و مشکل نیست. اما اگر خود انسان سبب بشه که این فاصله پیش بیاد، حالا به عنوان مثال میگم که احساس خستگی کرده، احساس به هر حال مشکل کرده، میگه حالا شاید فلان بشه، شاید ضعیف بشم، شاید فلان بشه، نخواد روزه بگیره، در اینجا دیگه حق نداره. این سوال امیدوارم که جوابش رو گرفته باشند. برمیگردیم به سوال بعدی ما که باز از فکر کنم از یک بیننده خواهری باشه که در سوالشون بعد از سلام فرمودند استعمال داروها برای اینکه انسان بتونه روزه ماه مبارک رمضان رو کامل بگیره، آیا درش اشکالی هست؟ نه برادرم، خواهرم، درش اشکالی نیست که بگیم حالا شرعاً براتون اشکال داشته باشه، حرام باشه. این برمیگرده به این که از نظر حالا پزشکی براتون موانع ایجاد نکنه، مشکلی براتون ایجاد نکنه، اثر منفی بر شما به هر حال نظر رو بدنتون ایجاد نکنه، نظره. همه اینها رو میبایستی در نظر گرفت. اگر هیچ مشکلی نباشه از دیدگاه به هر حال یک پزشک، یک متخصص در این زمینه که افراد کار دارن، از دیدگاه اینها هیچ موانعی ایجاد نمیکنه، هیچ مشکلی براتون ایجاد نمیکنه. و جناب عالی وقتی خودتون این رو مصرف میکنید، احساس میکنید که حالا بعدهاش اثری نمیذاره براتون، یا اینی که به هر حال
او زمان ترتیب حالا زمانی عادات به هم بزنه، یا اینکه از نظر روحی شما رو افسرده کنه، یا اینکه و دیگر مشاکلی شاید پیش بیاره. اگر چنین چیزی نداشته باشه خب مانعی نداره، به هر حال شما استعمال میکنید و روزتون هم کامل میگیرید و حتی در اون ایامی که میبایسته کسی عادت باشه نشه به خاطر همین دارو، مانعی نداره، روزش هم درست است و صحیح هست و گناهی هم نداره. اما اگر قرار شده باشه که این مشکل پیش بیاره در مستقبل برای شما، برای خودتون به هر حال و مصیبتی ایجاد کنه، طبعا اینجا دیگه به خاطر اون مصیبتی که انجام میده، به خاطر اون مشکلی که پیش میاره براتون، اینجاست که بگیم حالا صحیح نیست و درست نیست. این که جلو گرفتن ایجاد موانع شرعی مانعی نداره، اما اینکه شما ضرر ببینید این دیگه طبعا حرام هست. یعنی ببینید ضرر رسوندن به بدن خودش حرامه، انسان حق نداره به بدن خودش ضرر برسونه و از همین منظورم شریعت خیلی مسائل رو که آزار هست در بدن حرام کرده، مثل به هر حال خالکوبی دیگه، خب حرامه که لعن شده تا این حد. خب این یک نوع زجر هست و عذاب هست به بدن و انسان حق نداره این کارو بکنه. و اینجاست که اگر این مشکلی براتون پیش نمیاره و مشکل ایجاد نمیکنه خب اجازه هست، اما اگر قرار شده مشکل ایجاد بکنه طبعا جایز نیست و صحیح نیست. انسان بهتره که به همون منوال طبیعی خودش پیش بره. چه مانعی داره که حالا این به اون صورتی که هست پیش به هر حال روزه بگیره، هر زمانی که موانعی پیش اومد خب موانع رو رعایت کنه و روزشو بخوره، بعدها قضا میگیره، مانعی نداره که. این چیزی است که خداوند به هر حال تقدیر کرده و نوشته و دین از این اطلاع داشته، شارع از این اطلاع داره دیگه، مانعی نداره. چرا ما بخوایم این امر رو به هر حال جلوگیری کنیم؟ حالا دیگه مصلحت خویش انسان بهره خسروان دانند. سال بعدی ما اینه که برادری یا خواهری میفرمایند اگر ما جایی باشیم که صدای اذان نشنویم خب میتونیم افطار کنیم؟ بله. خواهر من یا برادرم، افطار کردن ما اصلا بستگی به شنیدن آواز اذان، صدای مؤذن به هر حال نیست، وابسته نیست. اینطور نیست که هر کسی صدای مؤذن رو نشنوه حق افطار کردن نداشته باشه و هر کسی صدای مؤذن رو میشنوه افطار میتونه بکنه. نه، در روز رمضان واجب هست و کلوا واشربوا حتی یتبین لکم الخیط الابیض من الخیط الاسود من الفجر ثم اتموا الصیام الی اللیل. سپس چه کار کنید؟ میگه بخورید و بنوشید در شب تا اینکه فجر طلوع کنه، دیگه روزتون رو کامل کنید تا شب. یعنی در روز روزه هست و میبایست انسان مراعات کرد و میبایست روزه بگیره، واجبش هست. اما لیل شروع شد، یعنی شب شروع شد، دیگه تموم شد. اذا اقبل الليل منها هنا وادبر النهار منها هنا او ادبرت الشمس منها هنا فقط افطر الصائم او كما قال صلی الله علیه و سلم. اگر شب تاریکی از اینجا شروع شد از جهت شرق و خورشید به هر حال غروب کرد یا نهار پایان یافت از طرف غرب، دیگه انسان افطار کرده. روزه‌دار چیه؟ افطار کرده، یعنی زمان روزه تمام شد. پس روزه زمان مشخصی هست، زمان پایان پیدا کنه دیگه من و شما چیه؟ روزمون تموم شده. حکما روزه نیستیم. حالا اگر چیزی نخوریم، اگر چیزی ننوشیم، بخوایم روزه رو به هر حال مراعات کنیم مثلا، به حساب نمیاد، اجری هم درش نیست، زیرا که حکما زمان تمام شده، زمان روزه تمام شده، دیگه شما در روزه نیستید. پس این که صدای روزه به هر حال صدای اذان رو بشنویم یا نشنویم اثری نداره. اذان فقط یک اعلان هست برای افرادهایی که به هر حال شاید مشغول هستن، در بازار هستن، در دکان هستن، در معامله هستن، در بیرون هستن، به هر حال مشغول هستن. این که یک اطلاع براشون داده بشه که چیه، که الان وقت فلان نماز هست، حالا نماز ظهر باشه، عصر باشه، مغرب باشه، یک اعلان هست که اونها چیکار کنن؟ آمادگی پیدا کنن برای نماز خوندن، برای حالا رفتن به مسجد مثلا. پس از خورده من شما به اون چیه بستگی
نداره. برادرم سال بعدی ما این که اگر تازه عروسی بخوان سفر کنن تا اینکه به هر حال افطار کنن تا ممانعتی براشون پیش این جایز هست یا نه؟ یعنی میخواد ظاهرا میگه که حالا فکر کنید در ماه شعبان عروسی کردن و میخوان از یک حیله شرعی به هر حال استفاده کنن که در ماه مبارک رمضان مثلا شهر عسل داشته باشن، حالا برای گردش به جاهایی برن. آیا میتونن این کار بکنن یا نه؟ یا اینکه شاید مقاصد دیگری در میانورای این عمل باشه که به هر حال روزی دست و پاشون رو بسته باشه، حالا میخوان از این جهت به هر حال یک آزادی داشته باشن، یک عملی رو به هر حال یک حیله شرعی رو به کار بگیرن. آیا این صحیح هست یا نه؟ ببینید علما بر دو گونه هستند. البته شوافع اجازه دارن زیرا که طرف مباحه، یک سفر مباحه، فرد میتونه به سفر بره، حالا با همسرش باشه یا خودش میخواد به هر سفر گردشی داشته باشه، میتونه بره سفر و یک عذر شرعی هست، میتونن بخورن، مانع ایجاد نمیکنه. اما خیلی از علما و مذاهب اسلامی میگن که اینجا بر حسب مقاصد انسان باش بر عکس مقصدش باش معامله خواهد شد. اگر قصدش فرار از روزه هست و فرار از احکام دین هست، این براش غیر قابل قبوله و نمیتونه این کارو بکنه، شرعاً حق نداره و گناه داره و حتی اگر در روز رمضان به هر حال مقاربتی انجام بشه حتی کفاره براش مترتب میشه. مثل کسی که حالا روزه باشه، اول بخواد بخوره، با آب و نوشیدن افطار کنه و خب سپس مقاربت انجام بده. خب طبعا اونها فرمودن که چه کفاره داره، کفاره حتما براش مترتب میشه تا یک نوع زجر باشه براش تا به این کار دست نزنه. اما شوافع طبعا در این باره اجازه دارن، یکم به هر حال متساهل‌تر هستند، اما شاید بگیم جمهور فقها بر این هستند و از معاصرین بر این هستند که این فرد حق نداره و که بره سفر برای این قصد و برای این. اگر سفر داشته باشه واقعا، حالا سفر حتی سفر زیارت هم که داشته باشه، خب معنی نداره، سفری برای تجارت داره یا هر چیزی معنی نداره، خب طبعا یک سفر هست، میتونه این کارو بکنه، میتونه بره سفر و میتونه خب به هر حال خانمش رو با وجود خانمش، حالا کار به ربطی به وجود خانمش نداره، اما میتونه خانمش هم با خودش رو ببره، معنی ایجاد نمیکنه. اما عمدن این کار کردن به هر حال در شاید بگیم بتونه جمهور فقها این اجازه را ندادن و این حق را بهش ندادن و منع کردن ازش و طبعا کفاره براش نوشته میشه اگر کسی به قصد حیله شرعی. ببینید شرع اجازه داده، ببینید یعنی مراعات حال من و شما مکلف کرده. وقتی که یک رخصت رو در نظر گرفته، معناش اینه که ما یک کاری برامون پیش اومده، یک مشاکلی برامون پیش اومده و به هر حال زیر بار تکلیف با این کاری که برامون پیش اومده یکم دشواری داره، مشقت داره، سختی داره. اینجاست که شریعت مراعات حال من و شما مکلف کرده که چیکار کرده؟ یک تخفیف داده که روزه را میتونید بخورید، نماز را میتونید قصر کنید. اما ظاهرا ما یک میان برنامه داریم، بعد از میان برنامه ان شاءالله مطلب رو دنبال خواهیم کرد. با سلام دوباره خدمت شما بینندگان عزیز و محترم. برمیگردیم به سوالی که مطرح شده بود و آن که به هر حال انسان میتونه در ماه رمضان سفر کنه به قصد افطار کردن. به هر حال مطالبی در این بیان شد و رأی دو مذهب شوافع و بگیم در مقابلشون جمهور و حنابل و مالکی گفته شد و اینجاست که عرض شد که تکلیف شرعی بر اساس حالا مشقت و سختی هایی که برای من و شما به وجود میاد، حالا بیماری پیش میاد، سفر پیش میاد و امثال اینها، خانمی حامله میشه و مشکلی براش پیش میاد، سختی شاید داشته باشه براش. خب این شریعتی برای من و شما تخفیف در نظر گرفته و رخصت داده، اجازه داده که حالا ما
اون تکلیف رو در اون زمان انجام ندیم، بلکه واگذار کنیم برای روزی که میتونیم این کار رو انجام بدیم، بعد از سفر، بعد از بیماری، زمان شفا پیدا کردن. اما وقتی که ما این مشکل رو نداشته باشیم، بخوایم از رخصت استفاده کنیم، اما مشکل داریم چیکار میکنیم؟ در نظر میگیریم مشکل نیست یا میخوایم مشکل رو ایجاد کنیم. آیا این درست هست یا نه؟ اصل مطلب در همینجاست. میگه اگر مشکل پیش بیاد، حالا اینجا شریعت چیکار میکنه؟ اینجا هیچ حیله‌ای نیست، بلکه شریعت تخفیف داده و این درسته. اما اونجا مشکلی وجود نداره و هیچ عذری هم نیست، اما ما میخوایم چیکار کنیم؟ برای اینکه رخصت بگیریم، استفاده کنیم، داریم چیکار میکنیم؟ میسازیم، درستش میکنیم، پیش میاریم. اینجاست که میگه این درست نیست. چیزی که خودش به وجود بیاد معنی نداره. اما این که من و شما این رو بخوایم بسازیم، خلق کنیم، این دیگه صحیح نیست و درست نیست. به هر حال این رأی علما بود که خدمتتون عرض کردم. امیدوارم اگه کسی واقعا این حالت براش پیش بیاد و مجبور بشه این سفر کنه، به هر حال حالا شاید دانشجویی باشه، بخواد بره برای درس خوندن، حالا با همسرش نیست، مگر در این ایام رمضان، در این 10 یا 2 هفته‌ای فقط حالا بالاجبار میخواد این کارو بکنه، امیدوارم که بنا به رأی شوافع این گناهی نداشته باشه. معذرت میخوام. یک سالی که هست باز در ماه مبارک رمضان هست، آیا درسته که کسی که روزه نبوده، مثل مسافر، وقتی رسید منزل میبایست بقیه روز رو مانند روزه‌داران به سر ببره، یعنی چیزی نخوره؟ آیا این صحیح هست؟ میگیم امساک. نه، این صحیح نیست که بگیم حالا برای شخص مسافر یا برای شخص مریض که مریض بوده و الان شفا پیدا کرده، یعنی عذر شرعی داشته که خورده و حالا بخواد بقیه روز رو امساک کنه. امساک برای کسی است که یک حالت تنبیهی داره، برای افرادی که احترام رمضان رو به جا نیاوردن و روزه رو خوردن. معذرت میخوام. حالا دیگه میبایستی اینها تنبیه بشن و با وجودی که روزه نیستن، این ساعات رو واجبشونه و لازمشونه که در حالت روزه یا در ظاهر روزه بودن میبایست این روز رو به آخر برسونند. زیرا که واجب اونها بوده که روزه بگیرند، واجبشون بوده. حالا روزه رو خوردن بدون هیچ سبب دلیل شرعی، پس واجبشونه که بقیه اون لحظه که خوردن گناه کردن، بقیه روز که هست میبایست این مراعات بشه براشون. اما شخصی که عذر شرعی داشته، مسافر بوده، شریعت بهش اجازه داده بخوره و خورده، الان رسیده شهرش، این به عنوان مسافر هست و هنوز به هر حال از این رخصت استفاده کرده، پس اون روز برای ایشون روز بودن براش به حساب نمیاد، پس میتونه بخوره و موانعی هم وجود نداره. همچنین کسانی که معذور شرعی بودن، خانمایی که عذر شرعی داشتن، اگر به هر حال این منقطع بشه عذر شرعیشون، بقیه روز رو لازمشون نیست و واجب اونها نیست که چیکار کنن؟ که امساک بگیرن و امساک داشته باشن، زیرا که اون روز برای اونها یک روز کامل روزه که میبایست حتما روزه داشته باشن براشون به حساب نمیاد و میتونن بخورن و گناهی هم در این باره ندارند. سوالات دیگری هم زیاد هست، اما من اجازه میخوام که در مورد اعتکاف که سوالاتی اومده باز صحبت کنیم که آیا اعتکاف خاص رمضان هست یا خیر؟ برادر یا خواهر اینو پرسیدن که آیا اعتکاف مخصوص ماه مبارک رمضان هست یا خیر، زیرا که صحبت هست که اعتکاف در ماه مبارک رمضان بیشتر. بله، خب طبیعی است که در اون ایام استحبابش بیشتره. اعتکاف عبادتی است که مربوط به زمان معینی نیست، یعنی اینطور نیست که بگیم اعتکاف در فلان زمان اعتکاف به هر حال مستحب هست، اما در بقیه ازمنه دیگه نه، چنین چیزی نیست، بلکه این مستحب هست، این سنت مطلقه هست. هر زمانی انسان، چه شب باشه چه روز باشه، میتونه چیکار کنه؟ نیت اعتکاف داشته باشه، اما مکان خاص داره. مکان مسجده.
مکان اعتکاف که انسان کسی میخواد اعتکاف به جا بیاره حتما میبایستی مسجد باشه. اینطور نیست که کسی در خونه خودش بخواد حالا تو مجلسش تو محلی که حالا نماز میخونه مثلا اونجا بشینه بخواد اعتکاف کنه. نه، اون نیت اعتکاف به جا نمیاد، اعتکاف نیست. حالا شاید به ذکر و اوراد و قرآن و اینا بپردازه، ثوابش داره، اما نشستن اعتکاف به معنای اعتکاف، ثواب اعتکاف براش نوشته نمیشه. در مسجد حتما میباشه در مسجد باشه، در مسجدی که نماز جماعت درش خونده میشه، حالا جمعه باشه افضل تر، اما در مسجدی که نماز جماعت میشه هست. برای مرد و زن سنت هست، هم برای مرد هم برای زن، که یک سوالی هم بود در این باره که ان شاءالله باز بهش خواهیم پرداخت. و اما استحبابش در ماه مبارک رمضان بیشتره و در عشر اواخر، زیرا که عملا از رسول الله صلی الله علیه و ثابت شده و بعد از ایشون اصحاب رسول الله صلی الله علیه و باز این عمل رو انجام میدونن. امهات المؤمنین این روش را دنبال میکردن و در دهه آخر ماه مبارک رمضان چیکار میکردن؟ در مسجد به هر حال اعتکاف میکردن، خیمه برپا میکردن، مینشستن، به هر حال همونجا هم به عبادت خودشون میپرداختن، نشستن و خوردن و کلا همونجا بوده. آیا لازمه که شب کامل باشه؟ ببینید زمان معینی در نزد جمهور فقها بر اینه که زمانش اینطور نیست که بگیم حتما 24 ساعت باشه یا حتما 12 ساعت باشه. نه، هر زمانی که انسان نیت کنه، تا زمانی که نیت باشه در حال اعتکاف باشه، همون قبول هست. حتی در مذهب شوافع بر اینه که هر یک لحظه هم کافیه، یعنی لحظه اگه انسان بشینه نیت اعتکاف داشته باشه تموم شد. و سنت اینه که انسان از اونجایی که خصوصا در ماه مبارک رمضان برای حصول اجر اضافی و همون وعده‌ای که خداوند داده شب قدر که اجرش 1000 ماه برابر بیشتر هست، اینجاست که برای حصول آن اجر اعتکاف میکردن مسلمان‌ها و هنوز هم هستن که مسلمان‌ها اعتکاف میکنن و از شب 21 معمولا در مساجد میشینن و برای حصول این اجر. و طبیعی است که از جایی که مشخص نیست در چه شبی باشه، حتما به صورت یقین نیست، اینا به هر حال این عبادت رو انجام میدن در طول همون 9 شب که این اجر و ثواب گیرشون بیاد و براشون نوشته بشه. اما کسانی فقط شبها مثلا روزاش سر کار باشن، شبها میتونن در مسجد بمونن، مانعی نداره، میتونن در شب بمونن و هیچ مانع شرعی هم براشون وجود نداره و لازم هم نیست که حتما 24 ساعت باشه یا اینکه لازم نیست که حتما در حالت روزه باشن برن در مسجد. نه، پس هر زمان انسان وقتی که در غیر از شب‌های رمضان، حتی در زمان‌های عادی، در ماه‌های دیگر ماه‌های سال، انسان وقتی میره مسجد خوبه که نیت اعتکاف هم بکنه و در همونجا بشینه و قرآنش رو بخونه یا مشغول ذکر بشه. ثواب مسجد رفتن که داره، ثواب انتظار جماعت داره، ثواب اعتکاف داره، همه اینها جمع کرده برای خودش، بسیار مناسب و خوب هست و جالبه. آیا سوالی بود که برای زنان هم هست که جوابش داده شد، عرض شد که بله، امهات المؤمنین اعتکاف میکردن در زمان رسول الله صلی الله علیه و سلم و همچنین بعد از زمان رسول الله صلی الله علیه و سلم. بیاییم برای شب قدر که این چرا گفتن شب قدر و این چه شبی است. شب قدر میدونید که شبی است که امتیاز خاصی داره در بین شب‌های سال و در یک شب فقط در سال هست که معمولا تکرار بشه و همون شبی است که در قرآن بهش اشاره شده و در سنت رسول الله صلی الله علیه و بهش اشاره شده و به نام قدر نامیده شده و خداوند در قرآن میفرماید لیلة القدر خیر من الف شهر و من قام لیلة القدر ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. در حدیث هست و کما قال صلی الله علیه و سلم، کسی که نماز قیام برگزار کنه در شب قدر، گناهانش سابقش آمرزیده میشه طبعا و گناهان به هر حال صغیره‌ای که نیاز به توبه اینا نداشته باشه. پس شب قدر شبی است که در اصل اون شب نزول قرآن بوده و که به نص قرآن تکرار میشه و در اون شب ملائکتان امتیازات اون شب در بین شبها اینه که
اون شب فرشتگان به هر حال در زمین میان و برای کسانی که در حال نماز و عبادت هستند سلام میکنن، دعا میکنن. جبریل امین با اونهاست و شبی است که به هر حال عمل انسان مضاعف میشه. لیلة القدر خیر من 1000 شهر. و در حدیث است که اون چیزی که واقعی که در یک سال به هر حال پیش میاد در اون شب تقدیر میشه هست. و فیها یفرق کل امر حکیم، چنانچه در آن شب هر چیزی چیه به هر حال واگذار میشه و نوشته میشه. اینها از امتیازات اون شب هست که به هر حال در نزد مسلمانان یک امتیازی خاصی داره و معمولا حریص هستن مسلمانان که اون شب رو زنده نگه بدارن و تا از اجرش محروم نشن، زیرا که خداوند میفرماید ان انزلناه فی لیلة القدر و ما ادراک ما لیلة القدر لیلة القدر خیر من 1000 شهر. و یعنی عمل در اون شب چیه؟ حالا چرا گفتن شب قدر اسمش؟ علما فرمودن که اولا بعضی گفتن که قدر به معنی چیزی که قدر و اهمیت داشته باشه، شأن داشته باشه، به هر حال یک امتیاز داشته باشه، از این جهت که دارای امتیاز خاصی است، دارای اهمیت خاصی است، این رو شب قدر یعنی تقدیرش کردن. قدر یا قدر تقدیرش شده و تمجید شده. به همین منظور گفتن شب قدر. در روایت دیگری هست که نه، شب قدر شبی است که به هر حال هر چیزی در آن چیکار کنه قدر گذاری، یعنی اندازه‌گیری میشه و همان وقایعی که در سال به وجود قرار شده به وقوع بپیونده در اون شب به هر حال تقدیراتش نوشته میشه، زمانش معین میشه از جانب الهی. طبعا مقدراتش به افرادهایی که به ملائکتانی که مجری قانون هستن واگذار میشه که چیکار کنن در طول سال اینو انجام بدن. به همین جهت گفتن شب قدر. و روایت دیگری هست که قدر چنانچه خداوند میفرماید و اذا مبتلاه فقدر علیه رزقه فیقول ربی اهانن، یعنی در قانون وقتی که ما یک در حال تنگی اون رو به هر حال قرار دادیم، فکر میکنه که ما اون رو زیر فشار قرار دادیم و میگه که به من اهانت شده. به معنی تنگی یعنی این که در اون شب نزول ملائکتان خداوند در زمین قدری هست که جاه برای اینها تنگ میشه، یا اینقدر خیرات زیاد هست که دیگه هر چیز تنگ شده برای ملائکه اینها. اینجاست که گفتن شب قدر. ظاهرا ما یک میان برنامه داریم، بعد از میان برنامه انشالله برنامه را دنبال خواهیم کرد. با سلام دوباره خدمت شما بینندگان عزیز و محترم برمیگردیم به سوالاتی که هست و الان در این میان برنامه، بعد از این میان برنامه میپردیم به سوالات جدیدی و موضوع جدیدی که همون موضوع زکات فطر هست، که اولین سوالشون اینه که برادران پرسیدند نقل زکات فطر چگونه هست؟ آیا جایز است ما در محلی که مشغول کار و تجارت هستیم بخوایم زکات فطرمون رو در شهرمون ادا بشه، زیرا که حالا خویشاوندان و جماعتان ما در اونجا هستند و حتی خانواده‌هایمون؟ آیا این صحیح هست یا نه؟ اصل اینه که برادرم اون چیزی که شما فرمودید درسته، صحیح هست بنا به رأی و فتوای علما و اصل پرداخت کردن زکات هست. هرچند که در اصل انسان زمانی که در محلی که خودش داره زندگی میکنه، از جایی که از خیراتش داره به هر حال برداشت میکنه، زکات رو در همون به هر حال در بین فقرای همونجا هم چیکار تقسیم میشه. بهتره اینه که شما جزئی از زکاتتون اونجا بدین. البته این زکات مال اگه باشه اولاتره، اما زکات نفس یا همون زکات فطر دیگه خب بازم در محلی که باشه، چون با دست خودتون دارین میدین شما مطمئن هستین، به هر حال خودتون یقین کردین و اثر دیگری داره روی انسان که وقتی خودش بخواد صدقه بده، خودش بخواد با دست خودش مشارکت داشته باشه در توزیع اون چیزی که براش لازم هست، واجب هست، صدقه دادن، زکات دادن، و یک نوع حقیقتا احساس خوشی به انسان دست میشه، یک نوع احساس به حساب کمک کردن به انسان دست میده که انسان
وقتی که میدونه و میبایستی شکرش خدا را به جا بیاره که خداوند به هر حال این رو شما را معطی کرده. کسانی هستن که به هر حال زکات میدید، نه کسانی که زکات میگیرن، و این احساس انسان دست میده. و اما اگه که به هر حال اونجا چنانچه فرمودید اهل و خویشاوند و به هر حال نزدیکان در شهر خودتون هستن، اونها هم فقیر هستن، نیاز دارن به این امر و شما بخواید این رو به اونجا برسونید، خب مانی نداره و درست هست و شاید از جهت دیگر ثواب بیشتری هم که صله رحم باشه در حال در این عمل شما وجود داشته باشه که امیدوارم ثوابش براتون نوشته بشه. پس جایز هست و مانی نداره. سالشون بعدی اینه که زمان توزیع زکات فطر کی هست؟ ما چه زمانی میتونیم زکات فطر شروع کنیم توزیع کنیم؟ در زکات فطر توزیع کردن در زمانش اون چیزی که بگیم زمانی که حالا واجب شماست که الان زکات بدین، یعنی ثابت شده هست دیگه هیچ استثنایی نداره، خب اون شب عیده، یعنی بعد از غروب خورشید در آخر روز ماه مبارک رمضان و قبل از نماز عید، این زمانی است که حالا دیگه ثابت شده، یعنی واجب شده، شما میبایستی پرداخت کنید اگر پرداخت نکردید. اما اینکه جایز هست در قبل از اونم درست بشه، زیرا که طعمة للمساکین هست و همچنین اغنوهم او کما قال صلی الله علیه و سلم که اونها را بی‌نیاز کنید از به هر حال پرسیدن و طلب کردن و اینها، یعنی فقرا را بی‌نیاز کنید. این برمیگرده که طبعا برای این روز شما اونها رو بی‌نیاز کنید و روز عید برمیگرده که طبعا شب عید اگه شما بخواد بش بدین یا صبح عید قبل از نماز بخواید بش بدین، خب این مقصد برآورده نمیشه. شما قرار شده من شما این زکات رو بدین به فقرا تا اینکه اونها در این روز از این خیرات استفاده کنند. اگر قرار شده من نیم ساعت قبل از نماز رو بخوام به این فقیر بدم، میتونه چیکارش کنه؟ آیا میتونه بپزه برای فرزندانش تا وقت از نماز برگرده؟ پس طبیعی است که این رو میطلبه که چنانچه در احادیثی هم اومده که این یک روز دو روز قبل از عید داشتن چیکار میکردن؟ این رو توزیع میکردن، یعنی قبل از این که وجوبش ثابت بشه این رو اجازه داشتن که توزیع کنن. مذهب شافعی همین رو عمل رو مد نظر گرفت قرار داده و فرموده که وقتی رمضان، ببین دو شرط هست برای زکات واجب شدن زکات فطر. شرط اولش این که رمضان بیاد، رمضان باشه. شرط دومش اینه که در این یعنی زکات فطر برای کسی واجب میشه که رمضان بوده، رمضان زنده بوده و شب عید هم مونده تا شب عید، یعنی پس به هر حال پایان یافتن ماه رمضان هم خودش این فرضی شاهد بوده و شب عید هم شاهد بوده. اگر این دو شرط بیاد دیگه واجب بشه. وقتی که سبب اول به وجود بیاد که همون حصول ماه مبارک رمضان هست و شهود ماه مبارک رمضان هست، دیگه میفرمایند که جایزه. سبب دوم هر وقت پیش مانعی نداره، پس جایزه که انسان بتونه چیکار بکنه؟ زکاتشو بده. در مذهب شافعی از ماه رمضان، از اول ماه رمضان میشه داد. بعضی فرمودن در قول دیگر که از 15 رمضان میشه داد. در مذهب ابو حنیفه فرمودن حتی قبل از رمضان هم میشه داد، اصلا مانعی نداره. پس اما مذهب امام احمد رحمه الله اینه که 2 روز قبل از رمضان تا 3 روز قبل از رمضان و تا قبل از عید حتما میبایستی پرداخت بشه. قبل از اون بهتره که انسان این کار رو نکنه، زیرا که شاید هم بله از یک جهت هم درست قشنگه. ببینید وقتی مقصود به هر حال غنی کردن فقرا برای روز عید هست، حالا اگر بخوایم ما از اول ماه مبارک رمضان به اونها بدیم، خود طبیعی است که این میخورن دیگه، برای روز عید نمیمونه. پس این مقصد، این هدف چیه؟ دنبال نخواهد شد. پس بهتره که همون 2 روز رمضان 27 28 29 ماه مبارک رمضان این توزیع بشه تا به هر حال برای روز عید باقی بمونه برای فقیر و فقرا. این اولاتره و این بهتر هست. اما یک سالی که زیاد به هر حال نوشته میشه و میاد، اون این که چی چیزی رو بدیم، آیا پول میشه داد یا نه؟ زیرا که امروزه فقرا بیشتر به این نیاز دارند، زیرا که همه چیز خوردن و نوشیدن نیست بلکه پوشیدنی هم هست. جمهور علما بر این هستند که اون چیزی که ما میبایستی نیازشون برطرف کنیم و زیاد به هر حال بهشون وابستگی داره همون خوردنی و نوشیدنی و این هاست. یعنی
اصل روز عید خوشی بودن با اینکه اونها شکمشون پر باشه و لباس تمیزی بپوشن خودش کافی هست. وقتی در حال لباس شسته و اتو زده و تمیز باشه این معلوم نمیشه که نو هست یا نه. المهم مشکل ایجاد نمیکنه، اما اگر گرسنه باشند مشکل ایجاد میکنه. اینجاست که اینها بنا به احادیثی که وجود داره که به هر حال مثال زده برای غذا، غیر از غذا چیزی دیگه رو جایز ندونستن جمهور فقها. اما امام ابو حنیفه رحمه الله قیمت رو به همون مقدار قیمت رو جایز دونسته و میتونن که قیمت رو به هر حال به فقیر و فقرا بدن که اونها خودشون نیازات خودشون رو برطرف کنن، زیرا که بهتر میدونن چه چیزی به هر حال فراهم کنن، چه چیزی بهش نیاز دارن برای خودشون. و ایشون اجازه دادن و خیلی از علما به این رأی باز میل کردن به هر حال و این اجازه دادن. و بعضی هم گفتن که اگر برای من و شما به هر حال زکات دهنده مشکل باشه که بتونه این چیز رو فراهم کنه، میتونن اینها به هر حال به یک مؤسسه، یک انجمن خیریه چیزی پول رو به هر حال بدن تا اونها به نیابت از اینها مواد غذایی براشون برای فقرا به هر حال تهیه کنن و براشون بگیرن تا اینکه از خلاف چیه ما خارج بشیم. مقدار زکات فطر چقدر هست در احادیث و در نصوص اسم کیل اومده، صاع، خب صاع من التمر، صاع من الشعیر و این صاع در اصل مقدارش و که به هر حال علما حساب کردن فرمودن که 4 مد، 4 دو کف دست به هر حال که انسان برنج یا گندم یا جو رو به هر حال بزنه در اون بریزه، 4 این مد میشه که در وزن گفتن از 30 کیلو اضافه نخواهد شد، بیشتر از 30 کیلو نخواهد بود. به هر حال بر اساس نوع غذایی که و نوع طعامی که در اون قرار میگیره اوزانش مختلف هست. طبعا حالا برنج باشه، گندم باشه، جو باشه، متفاوت هست، اما گفتن قیمت به هر حال اعتدالش یا وزن اعتدالش که حالا چیزی که سنگین‌تر هم باشه به حساب کردن فرمودن که از 3 کیلو نیست، بیشتر بین 2 کیلو، 2 کیلو و نیم تا 3 کیلو میاد و من باب احتیاط انسان 3 کیلو بده چیه افضل‌تره و بهتر هست. یک واجب رو ادا کرده و اضافیش هم صدقات براش به حساب میاد اگر اضافه ای باشه. پس بهتره که همون 4 مد باشه یا به وزن اگر میخواین به کیلو بدیم از 3 کیلو کم، از 3 کیلو بیشتر نباشه. 3 کیلو مانعی، حالا 2700 2800 3 کیلو باشه مانعی نداره و این وزنش هست که به هر حال انسان بتونه. یک سوالی است که باز در زکات فطر هست که برادرمون فرمودند که آیا من میتونم زکات فطرم رو به خواهرم بدم؟ فرق میکنه برادرم و اینکه اگر خواهرت ازدواج کرده و حالا شوهرش فقیر هست، فرزندانی دارن، خب شما میتونید بهشون بدید، مانعی ایجاد نمیکنه. اگر خواهرت هنوز ازدواج نکرده، به هر حال در سن ازدواج هست اما خب پدرش از دست داده، تحت کفالت شما هستن، این شمایید که میبایستی برایشون نفقه کنید، خرجش و مخارجش رو تهیه کنید. پس در اینجا زکات فطر شما برایشون درست نیست و صحیح نیست و ایشون یک به هر حال کسی هستن که از طرف شما دارن چی تغذیه میشن و غذا میخورن و نفقه ایشون بر شما واجب هست. پس زکات فطر شما بر ایشون واجب نیست، درست نیست، بلکه واجب شماست که زکات فطر ایشون هم چیکار کنید؟ بپردازید. اما اگر که فکر کنید به هر حال خواهرتون خب باز فرزندان داره اما شوهرش را لا سمح الله خدای نخواسته بگم از دست داده یا اینکه به هر حال حالا شوهر نداره فعلا و فرزندانی هم داره، خب نیاز به کمک و اینها داره، مستقل هست، شما هم به اندازه خودتون کمکشون میکنید به عنوان مثال، اما نفقه ایشون طبعا بر شما واجب نیست، بلکه شما میتونید در اینجا از زکات فطر خودتون، زکات مال خودتون رو چیکار کنید؟ بهش بدین و درست هست و جایز هست و انشالله که باز قبول هست و هیچ مانعی نداره. اما طبعا بعد از این میاد به عید هست که عید، نماز عید خودش سنت هست نه واجب در مذهب جمهور و یعنی فرض نیست، میگم که خدمتتون عرض کنم، و که 2 رکعت نماز عید هست و
قبل و بعد از اون طبعا خطبه هست، 2 تا خطبه میخونند و سنت و آدابی که در این روز هست که از اونجایی که ما قبل از روز عید همه روزه بودیم در ماه مبارک رمضان، سنتی که اون روز قبل از خارج شدن از مسجد، از منزل به مسجد یا به مصلی، انسان چیزی رو بخوره، یعنی خرما چیزی رو بخوره و بعد وارد مسجد بشه تا اینکه ثابت بشه که اون روز مثل روزهای بقیه نیست، یعنی روز عید است، روز خوشی هست، روز خوردنی هست، روز نوشیدنی هست. و سنت اینه که انسان وقتی در این جمع میخواد حضور پیدا کنه غسل کنه، دوش بگیره و در حال از لباس پاک و پاکیزه استفاده کنه، جدید باشه مانعی نداره، چه بهتر. غسل زدن سنت هست و بوی خوش به کار بردن سنت هست، مستحب هست و همچنین صدقه دادن در این راه سنت هست. رفتن به مسجد با پای پیاده این مستحب هست و برگشتن به منزل از راه دیگه باز این مستحب هست. اما زیارت قبور در این ایام و مخصص کردن زیارت قبر در این روز مخصص کردنش، این طبعا یک نوع بدعت به حساب میاد یا این میگیم که خلاف سنت هست. زیارت قبر سنته، اما این که ما اون رو فقط در روز عید بخوایم قرارش بدیم این غلطه، این اشتباه است. زیارت قبر عموما سنت هست، مستحب انسان زیارت انجام بده، اما نه این که بخواد روز عید باشه. روز عید چنین چیزی نیست، بلکه این سنت و خصوصا در اماکنی، در شهرهایی که یا در روستاهایی که اگر عزیزی رو از دست داده باشن در طول سال دیگه برای عید اولش این روز به هر حال عزا به حساب میارن. این حرام هست، جایز نیست و ما بایستی به این امر توجه کنیم، به هر حال اون چیزی که شریعت برای ما قرار داده خوشی ها رو از دست ندیم. حالا اون چیزی که اجازه داده از اجازهش استفاده کنیم در عزا، فقط که 3 روز هست و سعی نکنیم روزهای دیگه رو ما روز عزا در بیاریم. ظاهرا ما وقتمون به پایان رسیدیم و همه شما رو به خداوند بزرگ میسپارم. سبحانك اللهم بحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك و اتوب الیک و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.